برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. نزدیک به دو هفته از آغاز درگیری‌ها در شهر خارتوم، پایتخت کشور سودان می‌گذرد و در این مدت چند هزار نفر کشته و زخمی شده و هزاران نفر از شهروندان این شهر از خانه و کاشانه خود آواره شدند. در این میان فعالان حوزه دین و حقوق بشر نسبت به مورد هدف قرار دادن اقلیت شیعه در درگیری‌های سودان ابراز نگرانی کردند. گفتنی است بیشتر شیعیان سودان در شهرهای خارتوم و اومدرمان سکونت دارند. سازمان اطلاعات و تحقیقات وزارت کشور عراق در بیانیه‌ای اعلام کرد بر اساس اسناد اطلاعاتی که به کشف شبکه تروریستی برای انجام اقدامات جنایتکارانه انجامید، نیروهای این سازمان موفق شدند ضربات مهلک به عناصر تروریستی وارد کنند. در این بیانیه آمده در پی این امر یگانهای اطلاعات عراق اقدام به انجام عملیاتی ویژه کردند که منجر به انهدام یک شبکه تروریستی خطرناک در استان دیالی شد. این بیانیه می افزاید باند تروریستی دستگیر شده متشکل از 3 نفر بود که تجهیزات و تدارک مخفیگاه‌های داعش را تأمین می کردند. پیشرفت علم در ساخت پارچه‌های هوشمندی که به تغییرات محیطی پاسخ می‌دهند ادامه دارد و این پارچه‌ها خدمات بیشتری برای مصرف کنندگان فراهم می‌کنند. اکنون گروهی از محققان بین‌المللی پارچه‌ای ایجاد کردند که خود را ترمیم می‌کند و ضد باکتری است و حتی می‌تواند برای نظارت بر ضربان قلب افراد استفاده شود. محققانی از ایالات متحده، استرالیا و کره جنوبی با فرو بردن این پارچه در ذرات فلز مایع LM منسوجات بسیار رسانه‌ای ایجاد کردند. فردا جمعه ساکنان کشور ایران از ساعت 18:44 شاهد ماه گرفتگی خواهند شد. به گفته مهندس مسعود عتیقی، مدیر انجمن نجوم آماتوری ایران، این رخداد عمیق‌ترین ماه گرفتگی نیم سایه است و تا 19 سال دیگر چنین شرایطی تکرار نخواهد شد. وی با اشاره به رویداد ماه گرفتگی گفت با توجه به اینکه مدار ماه نسبت به مدار زمین 51 درجه زاویه دارد، بدیهی است این دو مدار، یعنی مدار ماه و زمین، در 2 نقطه یکدیگر را قطع می کنند که به آنها گره می گویند و از اتصال 2 گره به یکدیگر خط گره به دست می آید.